بله کاملا معلومه که اینها حرف دل شماست و همه آمدید که خب اجازه بدن دوستان، اجازه بدن. من البته کاملا حق میدم، این اصلا بی‌نظمی نیست، این فوران اون احساساتی است که نمی از اون خودشون نشون میده و خیلی طبیعیه. این تنفس حزب الله امروز که همین گونه است، این احساس درونیشونه. رهبر من طلای دار لاله هایی، امید قلب عاشقایی، خمینی زمان مایی. رهبر خمینی زمان مایی، آرزومه همیشه یاور تو باشم، میون لشگر تو باشم، علی اکبر تو باشم. رهبر من طلای دار امید قلب عاشقایی، از عمر من آنچه مانده بر جای، برگیر و به عمر دوست افزای. آرزومه همیشه یاور تو باشم، میون لشگر تو باشم، علی آرزومه علی اکبر تو باشم. چشم آسمونی تو اهل روضه حسین، چشم آسمونی تو اهل روضه حسین، توی دست زخمی تو پرچم پیر خمینه. چشم آسمونی تو اهل روضه توی دست زخمی تو پرچم پیر خمینه. آبروی ما ولایت، آرزوی ما با نوای کاروان، بار بندید همراهان با نوای کاروان. همراهان این قافله عزم کرب و بلا دارد، این قافله عزم با نوای کاروان، بار بندید همراهان با نوای کاروان. این قافله عزم کرب و بلا دارد، این قافله عزم دارد. عهدمان تا پای جان، راهمان راه وفاست، جبهه امروزمان تا دمشق و سامراست.
ای بسیجی ها به پیش، راه قدس از کربلاست، عالم سراسر چشم بر رزم ما دارد. با نوای کاروان بار بندید همراهان این قافله دارد. این عمار ولی هر زمان در گوش ماست، این عمار ولی هر زمان در گوش ماست. گاه در جنگیم و گاه رزم ما با فتنه هاست، گاه میدان هنر عرصه پیکار ماست. آیین شیدایی آیین ها دارد، آیین شیدایی. برای بار آخر همه با نوای کاروان به یاد شهدا بار بندید همراهان این قافله